نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، فصل اول، بخش 1. این کتاب سران ندارد که از اتفاقات و رویدادها گزارشی ارائه دهد، بلکه تجارب شخصی را منعکس می سازد که میلیون ها انسان آن را لمس کرده و از آن رنج برده‌اند. می توان گفت کتاب شرحی است از درون اردوگاه کار اجباری که به وسیله یکی از کسانی که جان سالم از آن به در برده است بازگو می شود. داستان به رویدادهای هولناک که کمتر در حد باور مردم بوده نمی پردازد، بلکه به زجرهای کوچک اشاره می کند و آنها را می شکافد. به واژه‌ای دیگر، تلاش ما در این داستان بر این است که به این پرسش پاسخ دهیم: زندگی روزانه، اردوگاه کار اجباری، در ذهن یک انسان متوسط چگونه بازتابی دارد؟ بیشتر رویدادهایی که در اینجا نشان داده می شود در اردوگاه‌های بزرگ و مشهور روی نداده، بلکه در اردوگاه‌های کوچکی رخ داده است که بیشتر آدم سوزی‌ها در آن انجام گرفت. به واژه‌ای دیگر، این داستان به رنج و مرگ قهرمانان بزرگ و زندانیان شناخته شده و یا کاپوت‌های برجسته، زندانیانی که به عنوان افراد امین مورد استفاده قرار می‌گرفتند و در نتیجه از امتیازهایی برخوردار بودند نمی‌پردازد. سخن از فداکاری‌های مصلوب شدگان و مرگ توده‌های ناشناخته و مجرمینی است که گزارشی از آنها در دست نداریم. اینها همان زندانیان عادی بودند که نشان ویژه‌ای روی آستین خود نداشتند و کسانی بودند که به شدت مورد تحقیر کاپوت‌ها واقع می‌شدند. کاپوت‌هایی که هرگز مزه گرسنگی را نمی‌چشیدند، در حالی که آنان یا چیزی برای خوردن نداشتند و یا با اندک غذای فریاد شکم را می‌خواباندند. اما زندگی و گذراندن بسیاری از کاپوت‌ها در اردوگاه‌ها بهتر از زندگی پیشینیان بود. اغلب کاپوت‌ها با زندانیان سختگیرتر از زندانبانان رفتار می‌کردند و آنان را بیرحمانه تر از SS-ها به باد کتک می‌گرفتند. ناگفته نماند که کاپوت‌ها را از میان زندانیانی برمی‌گزینند که شخصیتشان نشان دهنده آنچنان رفتاری بود که SS-ها انتظار داشتند و چنانچه در عمل خلاف خواسته و انتظار SS-ها تشخیص داده می شدند، بیدرنگ از کارشان برکنار می شدند. کاپوت‌ها به سرعت خلق و خوی SS-ها و زندانی‌های اردوگاه‌ها را پیدا می کردند. بنابراین در مورد آنان نیز می توان بر پایه اصول روانشناسی داوری کرد. کسانی که در خارج از زندان بودند درباره زندانیان به علت اینکه زیر تأثیر عواطف و احساسات ترحم‌آمیز واقع می‌شدند تصورات نادرستی داشتند، زیرا آنان از مبارزه‌ای که در میان زندانیان برای زنده ماندن تکوین می‌شد و می‌جوشیدند آگاهی کمتری داشتند. این مبارزه و تلاش به طرز خشن و بیرحمانه تنها برای به چنگ آوردن تکه‌ای نان بخور و نمیر روزانه پیوسته در جریان بود. برای نمونه کامیونی را در نظر می‌گیریم که رسما اعلام می‌شد بایستی شمار ویژه‌ای از زندانیان را به اردوگاه دیگری حمل کنند، اما حدس نزدیک به یقین همه این بود که مقصد نهایی کامیون به اتاقهای گاز منتهی خواهد شد. به این ترتیب عده‌ای از زندانیان بیمار و ناتوان و از کار افتاده را برگزیده و به یکی از اردوگاه‌های مرکزی بزرگ که مجهز به اتاقک‌های گاز و کوره‌های آدمسوزی بود روانه می‌کردند. شیوه کار زنگ خطری بود برای یک درگیری آزادانه بین همه زندانیان یا برخورد یک گروه با گروهی دیگر.
آنچه جنبه حیاتی داشت این بود که همه می‌کوشیدند نام خود یا دوستانشان از فهرست دسته اعزامی حذف شود، در حالی که می‌دانستند که به جای نام حذف شده حتما باید یک نفر را جانشین او کرد، چون با هر کامیونی شمار معینی از زندانیان باید روانه می‌شدند. و از آنجا که موجودیت هر انسانی با یک شماره مشخص میشد، این مهم نبود که چه کسی با کاروان به راه میافتد، تنها کافی بود تعداد نفرات درست باشد. مدارک زندانیان را به محض ورود به اردوگاه دست کم این شیوهی بود که در آشویتز به کار گرفته میشد، همراه با سایر وسایلشان می گرفتند. تنها به هر زندانی این فرصت داده میشد که نام یا حرفه ساختگی برای خود برگزیند که عده زیادی به دلایل مختلف چنین می کردند. سرپرست زندانیان تنها به شماره های اسرا علاقه‌مند بود. اغلب شماره زندانی را روی بدن آنها خالکوبی می‌کردند یا روی قسمت ویژه‌ای از کت، پالتو یا شلوارش می‌دوختند. هر زندانبانی که می‌خواست زندانی رو تنبیه کنه کافی بود نیم نگاهی به شماره‌اش بیندازد که چقدر ما از این نیم نگاه‌ها وحشت داشتیم و نیازی نبود اسمش را بپرسد. برگردیم به کامیونی که در حال حمل زندانیان بود. در اینجا هم وقت تنگ بود و هم اینکه مسائل وجدانی و اخلاقی دیگر مطرح نبود. در ذهن هر زندانی تنها یک اندیشه جولان میداد: خود را برای خانواده‌اش که در انتظار او بود زنده نگاه دارد و جان دوستانش را نجات بخشد. بنابراین بدون کوچکترین تردیدی زندانی دیگر یا شماره دیگری را برمی‌گزید تا به جای او راهی شود. همانطور که در پیشتر یادآور شدیم، جریان گزینش کاپوتا یک جریان منفی بود، زیرا تنها بی‌رحم‌ترین زندانیان برای این شغل برگزیده می‌شدند، گرچه گاهی استثناهایی نیز به چشم می‌خورد. علاوه بر گزینش کاپوت‌ها که توسط SS-ها صورت می‌گرفت، نوعی خودگزینی نیز هماره در میان همه زندانیان جریان داشت. الان که تا اینجا اومدی کانال رو لایک کن، اگه ساب نداری سابسکرایب کن و با دوستانت به اشتراک بذار. روی هم رفته تنها زندانیانی می توانستند زنده بمانند که پس از سالها جابجایی از اردوگاهی به اردوگاه دیگر و در مبارزه برای زنده ماندن فاقد همه گونه ارزش‌های اخلاقی شده بودند. آنان برای نجات جان خود حاضر بودند دست به هر کاری بزنند، اهم از کار شرافتمندانه یا غیر شرافتمندانه. دزدی می‌کردند و دوستانشان را لو می‌دادند و سرانجام از توانایی‌های خود ولو خشن و بیرحمانه استفاده می‌کردند. ما که از بخت خوب یا حسن اتفاق یا معجزه یا هر آنچه که شما نامش را می‌نهید از این اردوگاه‌ها بازگشته ایم. خوب می‌دانیم که بهترین های ما برنگشتند. از رویدادهای اردوگاه‌های کار اجباری حقایق بسیاری گزارش و نوشته شده است. در اینجا حقایق تنها زمانی معنا خواهد داشت که همراه با تجارب شخصی باشد. تلاش ما در این کتاب این است که این تجارب را توضیح دادیم. ما در اینجا سران داریم که در پرتو دانش امروز تجارب کسانی را که در این اردوگاه اسیر بوده اند بشکافیم و کسانی را هم که هرگز به درون این اردوگاه ها راه نیافته اند یاری دهیم تا بتوانند این تجارب را جذب کنند و بالاتر از آن تجارب درصد کمی از زندانیانی که از آنجا جان سالم به در ببرند و اکنون زندگی را بس دشوار می‌یابند لمس کنند. این زندانیان را از بند رسته اغلب میگویند از بازگو کردن تجاربمان بیازاریم. برای کسانی که درون اردوگاه ها بودند نیازی نیست سخنی بگوییم
و دیگران هم قادر به فهمیدن این نخواهند بود که ما در آن اردوگاه‌ها چه احساسی داشتیم و نمی‌توانند درک کنند که اکنون چه احساسی داریم. راستی یادم رفت بگم که این کانال زیرنویس همه زبان‌ها رو داره و میتونی برای دوستان غیر از فارسی زبانات هم این کانال رو بفرستی. تلاش برای ارائه یک بررسی پژوهشگرانه از این موضوع کاری بس دشوار است، زیرا روانشناسی باید به بی‌طرفی علمی ویژه‌ای توجه داشته باشد. اما آیا کسی که مشاهدات و بررسی‌های خود را بر کاغذ جاری می‌سازد در صورتی که خود زندانی بوده باشد می‌تواند این بی‌طرفی را حفظ کند؟ چنان بی‌طرفی از آن کسانی است که در بیرون اردوگاه بودند، اما این هم تهی از اشتباه نخواهد بود، زیرا چنین فردی نمیتواند مطالبی عرضه دارد که از ارزش واقعی برخوردار باشد، چون اسیر اردوگاه نبوده و جریان آنجا را ندیده و لمس نکرده است. بنابراین ممکن است داروهایش نادرست و هم ارزیابی‌هایش دور از ذهن باشد. پس باید بکوشیم تا از هر گونه جهتگیری شخصی اجتناب شود که این مسئله مشکل واقعی کتابی از این دست است، زیرا گاهی لازم به نظر می رسد که شخص باید شهامت گفتن تجارب شخصی خود را داشته باشد. ابتدا تصمیم داشتم این کتاب را با نام مستعار بنگارم و تنها از شماره زندانیانم استفاده کنم، اما هنگامی که کار نوشتن کتاب به پایان رسید پی بردم که چاپ کتاب با نویسنده گمنام از ارزش آن خواهد کاست. درست آن است که من با نام مشخص همه عقاید استوار خود را به روشنی بیان کنم. بنابراین با اینکه به شدت از خودنمایی نفرت دارم، کوشیدم از حذف هر مطلبی در کتاب خودداری کنم. اینک بر خوانندگان است که چکیده محتویات کتاب را به صورت تئوری‌های خشک درآورند تا شاید این تئوری بتواند به روانشناسی زندگی زندان که پس از جنگ جهانی اول به آن توجه شد و ما را با نشانه سندروم بیماری سیم خاردار آشنا کرد کمک کند. ما دانش خود را در مورد آسیب شناسی روانی توده ها تا حد زیادی مدیون جنگ جهانی دوم می دانیم که به دانسته هایمان افزود و آن را غنی ساخت. من در اینجا عبارت معروف و نام کتابی را می آورم که لوبون نگاشته بود: جنگ به ما جنگ اعصاب را آموخت و جنگ اعصاب نیز اردوگاه‌های کار اجباری را به ارمغان آورد. الان که دارم این کتاب رو براتون میخونم واقعا حال خوبی ندارم، چون لحظات خیلی حساسی برای ما ایرانی ها داره میگذره. توی کشورم همه چی به هم ریخته و تمام انسان‌های توی ایران در معرض خطر جمهوری اسلامی هستند. من خیلی ناراحتم. یعنی تلفن، اینترنت و همه وسایل ارتباطی رو قطع کردن. ما از خانواده هامون بیخبریم. لطفاً از کسانی که این کتاب رو در موقع خودش گوش میدن، نمیدونم کی هست، برای تمام آزادی انسانهای روی کره زمین دعا کنید. دعا کنید که همیشه همه انسانها در سلامتی و خوشحالی باشند و هیچ جنگ و خونریزی نباشه. این کتاب از آن لحاظ حائز اهمیت است که درباره تجارب شخصی من به عنوان یک زندانی عادی نگاشته است. من با سربلندی یادآور می شوم که بجز چند هفته آخر در اردوگاه به عنوان روانپزشک زندان یا حتی پزشک شغلی را در اردوگاه نپذیرفته بودم.
چند تنی از همکاران من این فرصت را یافتند که در مسائل کمک‌های اولیه و در اتاق‌های سرد بیماران را با تکه پاره‌های کاغذ باطله زخم بندی کنند. اما شماره من در زندان 11910-4 بود و بیشتر اوقات مشغول کندن زمین برای کار گذاشتن خط آهن بودم. زمانی هم کارم کندن تونل راه آب بود، بدون اینکه کوچکترین کمکی به من شود، اما این کار من را بی اجرا نماند. زیرا درست پیش از کریسمس 1944 یک کوپن به عنوان جایزه دریافت داشتم. این کوپن ها را یک شرکت ساختمانی صادر می کرد که عملاً ما را به عنوان برده خریداری کرده بود، به این شکل که شرکت یاد شده روزانه برای هر یک از زندانیان قیمت مقطوعی می پرداخت. این کوپن ها برای شرکت 50 فینینگ تمام می شد و ما می توانستیم آن را گاهی حتی چند هفته بعد در برابر 6 عدد سیگار خرج کنیم، گرچه گاهی هم باطل می شد. اکنون من مالک خوشبخت بنی بودم که 12 عدد سیگار ارزش داشت، اما مهمتر این بود که می توانستم سیگارها را با 12 کاسه سوپ معاوضه کنم و گاهی همین 12 کاسه سوپ ما را از مرگ ناشی از گرسنگی نجات می داد. امتیاز سیگار کشیدن واقعی از آن کاپوت ها بود که از جیره هفتگی برخوردار بودند. احتمالاً زندانیانی که به عنوان سرکارگر در انبارها و کارگاه ها کار می کردند، در قبال کارهای خطرناکی که به آنان واگذار می شد چند سیگاری نصیبشان می گردید. تنها در یک مورد استثنا دیده می شد و آن هم در مورد کسانی بود که امید زندگی را از دست داده بودند و می خواستند از آخرین روزهای زندگی خود لذت ببرند. از این رو وقتی رفیقی را می دیدم که سیگارهایش را پی در پی دود می کند، پی می بردم که ایمان خود را به نیروی پایدارش در ادامه زندگی از دست داده است و وقتی کسی این ایمان را از دست می داد، میل به زندگی به ندرت باز می گشت و آن شخص را باید از دست رفته می پنداشتیم. وقتی منابع بیشماری را که نتیجه مشاهدات و تجارب زندانیان بیشماری است بررسی می کنیم، در واکنش‌های روانی زندانیان در برابر زندگی اردوگاه 3 مرحله به روشنی دیده می‌شد. مرحله نخست ورود او به زندان بود. 2 مرحله دیگری است که زندانی به کارهای روزمره زندان آموخته شده و مرحله سوم آزادی است. نشانه‌ای که مرحله نخست را مشخص می‌سازد ضربه روحی است. ممکن است حتی ضربه روحی زیر شرایط ویژه‌ای پیش از ورود به زندان نیز دیده شود. به عنوان نمونه تجربه شخصی خودم را بازگو می‌کنم. یک بار 1500 نفر چندین شبانه روز سفر می‌کردند. در هر واگن 80 نفر را جا داده بودند. همه مسافرین بایستی روی بار خود که تنها پسمانده اموالشان بود دراز می‌کشیدند. واگن‌ها آنقدر پر بود که تنها در قسمت بالای پنجره‌ها روزنه‌ای برای تابش نور گرگ و میش سپید دم به چشم می‌خورد. همه انتظار داشتند قطار سر از کارخانه اسلحه سازی درآورد و این جایی بود که ما را به بیگاری می‌کشیدند و ما نمی‌توانستیم که هنوز سیل سیاه هستیم یا به لهستان رسیده‌ایم. سوت قطار مانند زجه کسی بود که التماس کنان به سوی نیستی سقوط می کرد. سپس قطار به خط دیگری تغییر مسیر داد و پیدا بود که به ایستگاه بزرگی نزدیک می شویم. ناگهان از میان مسافران مضطرب فریادی به گوش رسید: تابلو آشویست!
بله، آشویتس نامی که مو بر تن همه راست می کرد. اتاقهای گاز، کوره های آدمسوزی، کشتارهای جمعی. قطار آنچنان آهسته و با تانی مرگبار در حرکت بود که گویی می‌خواست لحظه های وحشت ناشی از نزدیک شدن به آشویتس را کشدارتر از آنچه هست بگرداند. آشویتس. با بالا آمدن خورشید در سپیده دم، منظره این اردوگاه سهمناک با چندین ردیف سیم خاردار، برج نگهبانی، نورافکن‌های چرخان و صف‌های دراز از زندانیان ژنده‌پوش و غمزده در سپیده دم تیره دیده می‌شد. زندانیان در امتداد جاده‌های مستقیم متروک به دشواری خود را می‌کشیدند. به سوی کدامین مقصد در حرکت بودند نمی‌دانستیم. صدای تکنعره‌ها و ستون‌های فرمان به گوش می‌رسید. ما از این صداها سر در نمی‌آوردیم. تصور من چشمهایم را به دیدن چوبه های داربرد که جسد زندانیان بر آنها تلو تلو می‌خورد. من وحشت زده بودم و این نشان دهنده اون بود که گام به گام بایستی با وحشت خوفناک نامحدودی آشنا شویم و باید به آن عادت کنیم. ببین دوست من، واقعا اینها حقیقته. هر کدوم از ماها درسته شاید به این زندانها، این اردوگاه‌های اجباری نرفتیم، ولی در زندگی مانند و مثال اینها را می توانیم که تجربه کرده باشیم. پس تا آخر این کتاب با من همراه باش که بتونی از خاکستر خودت به صورت یک ققنوس در بیای. سرانجام به ایستگاه رسیدیم. سکوت پیشین با فریادهای فرماندهانه در هم شکست. از آن پس محکوم بودیم با آن فریادهای گوش خراش و خشن زندگی کنیم و بارها و بارها در همه اردوگاه‌ها گوشهایمان از شنیدن آن آزرده می‌شد. صدای فرماندهان سوهان روح بود و مانند واپسین فریاد یک محکوم که گویی از حلقوم مردی بیرون می‌جهید که مجبور بود همان گونه فریاد بکشد. مردی که او را می‌کشند و دگر باز می‌گشتند. درهای قطار باز شد و گروه کوچکی از زندانیان طوفان گونه‌وار کوپه ها شدند. این زندانیان لباسهای یک شکل راه راه به تن داشتند. سرشان تراشیده بود اما به نظر می رسید از تغذیه خوبی برخوردارند. آنان به زبانهای اروپایی و با خوش مضحکی حرف می زدند که در شرایط موجود عجیب به نظر می رسید. خوشبینی ذاتی من ماننده غریقی که به پرتگاهی چنگ می زند که اغلب احساسات مرا حتی در بدترین شرایط مهار کرده است، این اندیشه را در ذهن من ریخت که ظاهراً این زندانیان کاملاً خوب به نظر می رسند. خوشخلقند، حتی می خندند. چه کسی می داند؟ شاید من هم بتوانم در شرایط خوب زندگی آنان شریک باشم. در روانپزشکی حالتی است به نام توهم رهایی. مرد محکوم به مرگ در چنین حالتی لحظه‌ای پیش از اینکه حکم به مرحله اجرا گذارده شود، این توهم برایش پیدا می شود که احتمالاً در واپسین لحظه از مرگ رهایی خواهد یافت. ما نیز چنین حالتی داشتیم و به کوچکترین چیزی امید می بستیم و تا آخرین لحظه فکر می کردیم به خیر خواهد گذشت. گونه های سرخ و چهره های گوشتالوی آن زندانیان خود به تنهایی دلگرممان می ساخت و دانه امید را به دلمان باور می کرد که در آن زمان نمی دانستیم آنان برگزیدگانی بودند برای پذیرایی زندانیانی که همه روزه وارد آنجا می شدند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید برای انرژی بیشتر
ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.